صنایع اگه ریاضیاتیش کمه من بیام صنایع بخونم. متاسفانه شرکت ها که میرن سرمایه ها پشتش میرن، سرمایه هم پشتش میره دیگه، بازار کار به هم میریزه و یه سری مشکل ایجاد میشه. به نظر من منابع انسانی اسکمه. بین خودمون باشه، به کسی نگیم. مثلا با رشته صنایع ما میتونیم 200 میلیون پول به جیب بزنیم. بله میشه، ولی تحت چه شرایطی میشه؟ به خصوص که جنگ هم شد دیگه، اصلا اون تیر آخری بود که خورد بر پیکره بازار کار و یه عالمه تعدیل نیرو شد. سخت شده استخدام شدن و شما باید رونالدوی 2008 بشی که بتونی یک حقوق در حد قانونکاری رو بتونی بگیری. میگم ما مثلا راجع به بهینه‌سازی و اپتیمیزیشن خیلی میخونیم، ولی تنها چیزی که تو بازار کار اصلا براش مهم نیست، تو صنعت براش مهم نیست، بهینه‌سازیه. یعنی همه الان دنبال اینن که زنده بمونن. اینا به چه مهارتی نیاز دارن؟ یکی دیگه از سوالاتی که به حساب جزء FAQ ما هست همیشه اینه که مهارت چی یاد بگیرم من. قدیما من همیشه میگفتم با دمپایی تو میذاری تو سایت جاب ویژن و جاب اینجا، مثلا یه دو تا مصاحبه شغلی از توش در میومد. الان دیگه صنایع خبری نیست. شما هر جا میخواید برید اول صنعت اون کشور رو نگاه کنید. اگه صنعتش خوب بود قطعا رشته صنایع هم اونجا لازم هستش. اسم رشته همینه دیگه. سلام و درود خدمت همه عزیزان. یه چند وقتی در خدمت شما نبودم، سلام یکم شلوغ بود، الان دوباره برگشتم و حالا یه سری سوالات خیلی مهمی شما پرسیدید که توی این ویدیو میخوام پاسخ بدم. این ویدیو مخصوص بچه‌های صنایع هستش که تو مقطع کارشناسی یا دارن تحصیل میکنن یا میخوان تحصیل کنن یا به تازگی تحصیلشون تموم کردن، یعنی بچه‌ای که دارن ارشد میخونن. اینا ویدیوهای بعدی. این مال بچه‌های کارشناسیه که بهشون این دیدو میده که کارشناسی چطوره، بحث ادامه تحصیلش، بحث بازار کارش و اینکه چه مهارتایی باید کسب کنیم و اینها خیلی میتونه براشون مفید باشه. میدونم که سوالات زیاده و اطلاعات هم از اون ور کمه و خب یکم ابهامات زیاده، بس همین سریعتر بریم شروع کنیم که ببینیم که اوضاع چطوریه. خب اول از همه من با دروس شروع میکنم، دروس عمومی و تخصصی برای کسایی که هیچ ایده‌ای ندارن که این رشته راجع به چی هستش. خب کلا تو دانشگاه شما یه سری دروس میخونید، تخصصی و اصلی، بحث اختیاری و در درس‌های عمومی. تو رشته صنایع تخصصی یا دروس اصلی شما تو این دسته‌بندی ها خلاصه میشن که حالا هر کدوم اینا باز یه سری به حساب دروس دیگه‌ای داخل این گروه ها قرار میگیره که بسته به اون دانشگاه و مؤسسه‌ای که شما دارید درس میخونید و چه درسی ارائه شده و هدف شما چیه متفاوته. این دروس تخصصی بود، مثل مدل سازی، بهینه‌سازی، بحث‌های کیفیت، اقتصاد و مالی، مهندسی تولید و کلا هر چی سمت ساخت و تولید و کارخانجات و اینا هستش. بحث مدیریت و کسب و کار که توی حوزه خدماتی خیلی بیشتر استفاده میشه. کلا دو دسته هست دیگه، یا خدماتیه یا کارخانه و تولید و فکتوری و اینها که بچه‌های صنایع تو این دوتا میرن و میان و رفت آمد دارن. بعدش هم میشه بحث‌های سیستم و رویکرد سیستم، بعضی دروس تو این حوزه است و مبانی مهندسی که به حساب اون پیور انجینیرینگ یا اون مهندسی خالصه، مثلا دروسی مثل روش‌های آماری، مثل روش‌های عددی، محاسبات عددی، خود ریاضیات پایه و ریاضیات مهندسی، نه همه دیگه میره توی بحث مبانی مهندسی. یه سری از دوستان هستن میگن که صنایع اگه ریاضیاتیش کمه من بیام صنایع بخونم. درست ریاضیاتیش شاید تو مقطع کارشناسی کم باشه، ولی به هر حال مهندسیه، یعنی شما اینا رو میخونید. اگه اینا رو دوست داری بخونی من بهت پیشنهاد میکنم بری مدیریت صنعتی بخونی، خیلی شبیه صنایع هستش ولی اون پیچیدگی و بحثای مهندسی دیگه قاطیش نیست. در واقع حالا اینجا یه پرانتز من باز کنم، رشته صنایع ارشد و دکتراش یکی از گرایش‌هایی که بچه‌ها میرن اپلاید متماتیکس یا همون ریاضیات کاربردیه، یعنی شما عملاً یک متمتیشن میشید در انتهای اون کورس ها و کسی که در ابتدا بیاد بگه من ریاضیات دوست ندارم و بعد مثلا توی این مسیر قرار بگیره قطعاً اذیت میشه. بس با این دید نیایید که مثلا من ریاضیاتم خوب نیست و فلان اینا میرم مهندسی صنایع. این یه چیز اشتباهی، شاید حالا تو مقطع لیسانس خیلی مطرح نباشه این و بشه یه جوری ناپلونی پاس کرد و رفت جلو، ولی تو مقطع بعدی قطعا داستانشه. خب
دروس اختیاری هم که دیگه دست خودتونه دیگه. اینجا یه مسئله مهمی که هست اینه که باید یه جوری جهتگیریتون رو مشخص کنید. میدونم خیلی سخته، من خودمم تا همین چند وقت پیش نمیدونستم میخوام چیکار کنم. ما از اون نسل‌های دوم صنایع بودیم، سال 93 من رفتم دانشگاه و خیلی طول کشید تا فهمیدیم مثلا رشته راجب چی هست، بعد ما میخوایم چیکار بکنیم، چون انقدر گپ صنعت با چیزی که به ما یاد میدادن زیاد بود که واقعا ما نمیدونستیم. مثلا مکانیک مشخص، برق مشخص، صنایع مشخص نبود و خب یکم طول کشید. شماها هم قطعا این مسئله براتون هست. اینجا حالا دیگه هوش مصنوعی و چت جی پی تی و فلان اینا خیلی در دسترس، شما میتونید راحت بری براش توصیف کنی که علایقت چیه. یه سری آزمون هم هست میتونی بدی که ببینی تو کدوم حوزه ها میتونی بهتر کار کنی از لحاظ شغلی و بر اساس اون بیای دروس اختیاری تو بچینی. معمولا بچه‌ها زمان ما و الانم تا جایی که میدونم بر اساس علاقه اینو انتخاب میکنن. یعنی مثلا یکی حوزه هوش مصنوعی و تحلیل داده و اینا دوست داره، خب میره سمت اونور، کورسای اونور رو برمی‌داره. یکی بحث تولید و دیگه بحث نمیدونم کارخانجات و فکتوری و اینا دوست داره، میره اونور درساشو برمی‌داره. یکی مالی دوست داره دیگه، بستگی داره که چی دوست داری، هدف چی و اینا. باید یه جهتگیری داشته باشی، همینجوری به حساب سیکیم خیاری نرین این درس‌ها رو بردارید و حیف وقتتون با ارزشه، برای وقتتون ارزش قائل باشید و یه مطالعه بکنید، یه پژوهشی ریسرچی بکنید، ببینید که چندین با خودتون و بر این مبنا برین جلو. دروس عمومی هم که اصلا من کار ندارم بهش، یکم هدیه‌های آسمانی اینا باید پاس کنید دیگه، به اونا کار ندارید. کارآموزی هم یه چیز خیلی مهمه، یعنی جدیدن خیلی دارن بهش توجه میکنن. من تو خیلی وقت قبل تو ویدیوهای قبلی که سالها پیش گذاشته کنم اشاره کردم که کارآموزی رو جدی بگیرید. درست پول نمیدن، انتظار پول نباید داشته باشید. اصلا شما میرید کارآموزی که خط اول رزومتون پر بشه که من چی کارم، کجا بودم، چی کار میکردم و اینا، و بتونید با اون استفاده کنید، به حساب ازش پیوت کنید و بعد یه جایی برید بهتر، یه شغل بهتر اینا که حالا مسیر کریر شغلیتون بتونید ادامه بدید. من خودم شخصا اون زمان که داشتم درس میخوندم خیلی کارآموزی خوبی نرفتم، برای همین 2 تا کارآموزی رفتم و 2 تاشم به دردم نخورد حقیقتا، چون که میدونید مثل یه فضای تست خوبه. من رفتم تو کارخونه خیلی برای من مناسب نیست، دوست ندارم اون لایف استایلو و سعی کردم که برم سمت علاقه‌ام که حالا تو هوش مصنوعی و اینا بود که حالا اگه عمری بود راجع به اون هم باهاتون صحبت میکنم. ولی به کارآموزی به چشم یک چیزی که عذاب آوره و من دوست ندارم برم و چیه و اینا نگاه نکنید. مثل یک تست برید ببینید آیا این لایف استایل به دردتون میخوره، به دردتون نمیخوره. کارآموزی تو شرکت خدماتی برید، کارآموزی تو شرکت صنعتی برید، فرق نمیکنه. مهم اینه که شما یه تایمی برید اونجا یه چیزی یاد بگیرید که دارن چی کار میکنن. حالا خیلی هم چیز خاصی نیست، من خودم کارآموزی یادمه 300 ساعت بعد میرفتیم، من یه هفته رفتم فهمیدم چی به چی و خوشم نیومد دیگه نرفتم. بعد وقتتون ارزش قائل باشید، چون تو صنعت هم چیزی ما نداریم. دوست دارن بیاین مفته بشینین چایتون رو بخورین و اینا، ولی وقت برای این چیزا ما نداریم اینجا. واقعا بهینه و سریع کار کنیم بریم جلو و یه نتایج خوبی رو کسب. یه ای بی تست میکنی سریع ببینی کارآموزیش به دردت میخوره یا نه. بحث پول و اینا هم که گفتم هیچ کی پول نمیده و همین. یه سری به حساب یونیکورن ها هم هستن، یه سری بچه‌هایی که یه سری کارهای خیلی خاص میکنن. زمان ما هم بودن، مثلا یکی دوستای من پاش شد رفت کارآموزی سنگاپور. یعنی اگه شما دنبال این چیزا باشید، زبان خوبی داشته باشید، یه کوچولو هم وضع مالی یه کوچولو بیشتر، وضع مالی هم خوب باشه، همچین پوزیشنایی هم هست، میتونید تابستون پاشی بری یه جایی کارآموزی کنی خارج از ایران و ممکنه بعضن بهتون پولم میدن، چون اونا مثل ما نامرد نیستن. یه کلمه دیگه میخواستم بگم، احتمالاً خودتون حدس زدید. پولم میدن مثلا، حالا شرایطش هم در حد بخور نمیری خوبه، ولی دیگه بستگی داره که میارزه بری نمیارزه برین، دیگه بسته به شما. ولی همچین فرصت هایی هم هست. کجا پیداش کنیم؟ سخته یکم. بعد اول از همه آشنا اگه توی یه جایی داشته باشی میتونه برات درست کنه. دوم تو لینکدین بعضی وقتا یه سری چیزای خوبی میاد. بعد میتونی تو گوگل بزنی، یه سری اسکولارشیپ سایت هایی هستن اونا رو هم میذارن.
خلاصه بگردی پیدا میکنی، ولی من خیلی درگیرش نبودم، خودم هم نرفتم، ولی میدونم که رفتن بعضی. درست خیلی طول کشید بریم سر موضوع بعدی. دارم فکر میکنم که چه چیزی از قلم افتاده که بهتون نگفتم. بهم بگید اگه هرچی سوال داشتید بعد تو کامنت ها بنویسید، ما هم دوباره برمیگردیم. فکر نکنم اینجا چیزی باشه. بریم سمت بازار کار و درآمد. خب ما لیسانس صنایع رو گرفتیم، حالا میخوام برم سر کار و چیکار کنم. قبلا یعنی حتی زمانی که من فارغ التحصیل شدم خودم سال 98، با اینکه اونجا هم اوضاع کار خراب شده بود چون تحریم ها اومد و شدید شد و خیلی شرکت ها رفتن. شما فکر کنید قبل از اینکه تحریم ها بیاد ما مثلا شرکت های بزرگ بودن توی ایران. من خودم مثلا استاد راهنمام مسئول مذاکره با پژو بود زمان ایران خودرو و پژو که داشتن همکاری میکردن. ولی خب متاسفانه شرکت ها که میرن سرمایه ها پشتش میرن، سرمایه هم پشتش میره دیگه، بازار کار به هم میریزه و یه سری مشکل ایجاد میشه. حالا راجع به مشکلاتش بهتون میگم، فعلا بریم سر این که خب من اینو خوندم چی کاره میشم. بعد این شاید یکی از سوالات کلیدیه که شما براتون به حال مطرحه، بخصوص دوستان گرامی دهه 80 عزیز. خب آره شما لیسانسو که میگیرید برفرض کارآموزی هم نرفتید یا رفتید و خب حالا میخواید مسیرتون انتخاب کنید. یه سری علایقی که قبلا گفتم بهتون، حالا بقیه‌اش هم تو این دسته‌بندی‌ها جمع میشه که من براتون اینجا نشون میدم، ولی خارج از اینا هم ممکنه باشه چون صنایع لامصب خیلی زمین بازیش گنده است نسبت به سایر رشته‌ها و خب به همون نسبت هم رقابتش بیشتره و دیگه شما الان برای مینیموم کاری که بخواید انجام بدید بعد حرکات رونالدوی 2008 رو انجام بدید که بتونید یه شغل حداقلی و یه درآمد حداقلی رو بگیرید و متاسفانه شرایط ما همین. حالا بریم ببینیم چیه. اولین چیز من آوردم اینجا حوزه فرآیند. یعنی خیلی‌ها توی خارج از دانشگاه صنایع اصلا به فرآیند میشناسن، یعنی که شما میرید اونجا به نام یک مهندس فرآیند، به نام مسئول بهبود فرآیند، مسئول فرآیند تا کارشناس فرآیند تا نمیدونم از این چیزا زیاده، ولی خلاصه یک فرآیندی توش هست. کاری که انجام میدید چیه؟ شاید یکم بد باشه، یکم دوست نداشته باشید، یا برای بعضیا خیلی خوب باشه. بعد برید و فرآیندهای سازمان رو مکتوب کنید و بعد از اینکه مکتوب شد، سند شد، بعد اونها رو رصد کنید، مانیتور کنید و در نهایت سعی کنید بهترش کنید. مثلا چی؟ مثلا یک فرآیند مثلا 0 تا 100 خرید یه مشتری توی یک سایت دیجی کالاتور، یه سایت آنلاین ای کامرسی چطوره؟ مثلا مشتری میاد بعد میرسه به یک نقطه اونجا مثلا محصولش رو انتخاب میکنه، بعد میره جلوتر و همه اینا تا اون انتها که به حساب پرچیز انجام میده، خرید انجام میشه و اینوایسش صادر میشه و اینا مثلا میشه فرآیند. خب من میتونم اینو بیام بهترش کنم، بدترش کنم. شاید مثلا دیده باشید که تو بعضی از این سایت ها که مثلا یه کار آنلاینی انجام میدید بعد تاش بهتون میگن آیا از فرآیند راضی بودی؟ اگه راضی نبودی بهمون بگو. اونا اون لوپیه که بعد کمک میکنه که شما بتونید اون فرآیند رو بهتر کنید. بس کیفیت میاد اینجا، بعد در ادامه کیفیت خیلی نزدیکه با فرآیند، اصلا تو فرآیند دیگه. اصلا من بخوام بهتون بگم کیفیت میشه بحث ایزو 9001 2015 و حالا یه سری ایزوهای دیگه. من خودم کلا خیلی فن کیفیت نبودم، خیلی هم سمتش نرفتم، ولی به هر حال یک کورسیه، یک مسیریه که فن زیاد داره. شما درآمدهای خوبی هم میتونید کسب کنید، حالا به درآمد میرسیم جلوتر، ولی به هر حال کیفیت هم هستش. من خودم حالا یه تایمی مدیر کیفیت هم بودم، ولی همونطور که گفتم دیدم خیلی به درد من نمیخورد، عوضش کردم. حالا بعد از این بگذر زنجیره تامین، لوجستیک و عملیات، اینا خیلی باز با هم پیوسته هستش. معمولا اینا میره تو حوزه کارخانجات، صنایع سنگین‌تر و شهرک‌های صنعتی. آیا این به معنی اینه که ما دیگه توی شهر نداریم؟ چرا؟ ممکنه ما یک شرکت باشیم که مثلا فروش آنلاین داشته باشیم و اینها همه داخل مثلا یک دفتر توی یک شهر باشن، خارج از شهر نباشن، حوزه آیتی باشه، اصلا حوزه تولید و ساخت نباشه، و اینا همه هستش. کارشناس زنجیره تامین، انبار، توزیع، خرید، کلا 0 تا 100 تامین کالا، پروسس کردن کالا و توزیع کالا به مشتری میشه زنجیره تامین. حالا تو تک تک اینها ما بچهای صنایعی داریم که دارن کار میکنن و
تو شرکت‌های بزرگی هم هستن، مثل کاله، مثل مثلا خودروسازی‌ها، اینا برای همه زنجیره تامین‌های طولانی و بزرگ دارن که خود دیجیکالا مثلا بحث توزیعش، بحث جمع‌آوری و اینا خیلی پیچیده است. انبارداری‌هاشون واقعا وحشتناکه و کار بسیار بزرگی دارن میکنن این دوستان تو اون حوزه که مشغول هستن و خلاصه این میشه زنجیره تامین. بعدش میشه مدیریت پروژه. مدیریت پروژه رو یکم صورتی تیره ترش کردم، چون که اول بگم این صورتی ها اونایی که خانوما بیشتر میتونن توش کار کنن. خب صورتی هم که رنگ جذابیه دیگه، میدونید اول این یکم چرا تیره تر صورتیش، به خاطر اینه که آقایون هم توی این خیلی شونه به شونه دارن میان، ولی کماکان برای خانم ها هم رشته خوبیه. چون من زیاد دیدم که خانمای محترم میان میپرسن که من صنایع بخونم، من کارخونه دوست ندارم، چی کار کنم؟ همین این صورتی ها رو شما نگاه کن میشه هم. مدیریت پروژه همونطور که گفتم یه بحثش میره تو صنایع سنگین مثل چی، نفت، گاز، پتروشیمی و اینا خیلی مدیریت پروژه لازم دارن که شما این ویدیو رو از سمت جنوب ایران مشاهده میکنی یا از هر جای دیگه که نزدیک یک سری منابع نفتی، گازی و پتروشیمی هستی، اون جاها خیلی لازم دارن این مسئله رو. حالا کار ندارم فعلا پرداختیاشون و اون چیزی که لازم دارن و پارتی بازی و اینا چیه، ولی به هر حال اونجا نیازش هست، دیمندش هست. حالا اینکه شما بتونید پاسخ بدید یا نه بس. بعدش میریم سراغ ساختمان، ساخت و ساز. خیلی زیاد بچهای صنایع میرن مدیریت پروژه. تو پروژه‌های ساختمانی هم تو زمینه ساخت، هم تو زمینه معماری و دکوراسیون و اینها، و خیلی خوب هم هستش، همیشه بازارش هست. شما تو هر کوچه رندوم بریم اینی دوتا، همین تو کوچه ما الان دوتا تیران تو هوا دارن ساختمون رو میسازن. خب این یکی پشتش هست که داره مدیریت پروژهش انجام میده، ولی یه اورلپی با بچهای عمران اینجا هستش، یعنی شما یه سری رقابت از اون سمت حس میکنه. بعدش میریم تو مدیریت پروژه تو حوزه نرم افزاری. تو نرم افزاری هم خب خیلی این مسئله مطرحه و خیلی هم خانم‌های زیادی بسیار خوب دارن کار میکنن تو این زمینه و اینجا کار میکنن. کلا دیگه از مدیریت پروژه بخوام بهتون بگم، جدیداً تو دیجیتال مارکتینگ من خیلی میبینم که پروژه دیجیتال مارکتینگ رو هم یک پوزیشن براشون، یعنی اون شرکت‌های کار میکنن تعریف میکنن برای این زمینه و اون ویدیوها و مثلا اون چیزای خوشگلی که تو اینستا میبینید وایرال میشه، پشتش یک مدیریت پروژه خیلی خوبه که یه نفر داره اینو کنترل و مدیریت میکنه که از بچهای صنایع میتونن باشن. بعدش میرسیم به سیستم های اطلاعاتی که خیلیاتون میدونم دوست دارید، تحلیل داده، هوش مصنوعی، برنامه‌نویسی و مدیریت محصول. اینا همه میرن تو حوزه آیتی و من خودم هم جدیداً یکم قش کردم به این سمت و دیگه اون سمت قبلی رو بوسیدم گذاشتم کنار. خب به خاطر تغییراتی بود که داره اتفاق میفته. احتمالاً راجع به این حالا یه ویدیو جداتر صحبت کنیم، نمیخوام این خیلی طولانی شه. اگر کلاً علاقه داری به تک، آیتی، نمیدونم جز مطالعات خودت هست که مثلا این چی کار میکنه و اینا، دوست داری کلاً برنامه نویسی و اینا، این میتونه خیلی بهت کمک کنه و حتی بازار کارش هم خوبه، بازار کار خارجش هم خیلی خوبه و کلاً خیلی اوکیه، ولی رقابتش توش زیاده چون هم بچهای نرم افزار میان، هم بچهای ریاضی میان، بس هر جایی به حال یکی در میاد. حالا بچهای صنایع هم میرن اینجا، معمولا خوب ظاهر میشن چون که یک اطلاعات خیلی خوب از بیزنس دارن و میتونن کانسپچوالایز کنن، میتونن مفهومی درکش کنن که بیزنس چیه و ما چطوری میتونیم اون پرابلم رو بیاریم حلش کنیم و برای میتونن توی این حوزه ها خیلی موفق ظاهر بشن. بعدش میریم سراغ کسب و کار. خب کسب و کار هم یک کپسول بسیار بزرگی که از خیلی وقت قبل بوده، مثل طرح و برنامه، بازاریابی، تحلیل کسب و کار و توسعه کسب و کار. معمولا دوستانی که میرن اینجا، من خودم خیلی اینجا فعال بودم و کاری که انجام میدادیم این بود که خب آنالیز میکردیم، مثل بحث بی آی بود که ما چه ریکامندیشن های، توصیه هایی میتونیم به مدیریت، به بخش‌های مختلف سازمان بکنیم که بتونه بهتر کار کنه. این یه جورایی همون کور صنایع است که ما میخوایم بهینه‌تر عمل کنیم. با اینکه شما تو این حوزه کار کنید احتمالا نیاز داره که یکم از اون قبلی ها هم بدونید. برای همین بچه‌هایی که تازه دانشگاه در میان، به حساب فرش اوتن،
تو این زمینه نمیان. اول لازمه که یکم اطلاعاتشون تو حوزه‌های دیگه بالاتر بره، بعد بیان اینجا. مثلا بچهای مید میان تو که مثلا 3-4 سال سابقه کار داشتن، اینجا میتونن خوب ظاهر بشن. نه که نتونید برید، ولی خب شاید یکم اذیت بشید، یکم انتظار زیاد باشه و اینا. بچهای اینم صورتیه، چون خانوما اینجا میتونن برن و میتونن خوب کار کنن. من خیلی همکاران زیادی داشتیم که خوبم کار میکردن واقعا و خانومم بودن و خیلی هم با شغلشون حال میکردن. حالا دیگه بعدش میشه منابع انسانی. واقعا دوستانی که تو منابع انسانی کار میکنن و شغل بسیار سخت و طاقت فرسایی دارن اونجا، مثل ارزیابی عملکرد پرسنل، وای جذب و استخدام، این خودش واقعا خیلی به نظر من منابع انسانی اسکمه. بین خودمون باشه، به کسی نگید، ولی منابع انسانی با واقعا اسکمه و هیچکی بهشون اعتماد نداره تو شرکت و یه سری کارهای بین خودشون انجام میدن که کسی دوست نداره. کلا یه لایف استایل مثل املاکی، مثلا میشه مدیریت منابع انسانی، حالا کار نداره. اینجا هم خانمای زیادی میرن و تو جذب و استخدام مثلا من فکر کنم مثلا شاید اگه نزدیک 200 جا من تا حالا رفته باشم برای مصاحبه، شاید 5 تا آقا نبودن، همه خانم بودن و خیلی از خانم‌ها میرن اینجا. تو بحث توسعه پرسنلی و فاکتورهای انسانی اینجا مثلا یه چیز خوبه که بعضی خانم‌ها هستن و کلا مهندسینی که میرن، صنایعی که میرن اینجا میتونن بهتر کار کنن نسبت به سایرین، چون که بحث بهبود، توسعه و اینا دیگه خوراک بچه صنایع هستش و فاکتورهای انسانی که اصلا درسشو میخونین شما. تو منابع انسانی هم دوستان کار میکنن. من توصیه نمیکنم مگر اینکه خانم باشی و حوصله اون بالایی ها رو نداشته باشی و یکم هم حوصلت زود سر بره، دوست داری با آدمای مختلف صحبت کنی و فلان و دیگه مثل کنسرت کد پلی نشی، فقط حواست باشه و همین. یه سری دسته‌های دیگه هم داریم که من اینجا تحت عنوان سایه رو بردم. مثل کسب و کار شخصی. خب من مثلا میگم تو اگه وضعت خوبه، پولت خوبه، خانوادت یه بیزنسی دارن یا مثلا یه بیزنسی از چند سال پیش شروع کردی، میشی تو این دسته. یعنی تو یه کسب و کار شخصی داری، یه استارتاپ داری و میتونی با دانشی که از اینجا کسب کنی، چون تمام اینا درساشو شما میخونی در طول تحصیلتون، میتونی اون بیزنس تو گسترش بدی، میتونی بیزنسی که به میراث رسیده رو حفظش کنی، بهترش کنی و حتی میتونی اگه یه استارتاپ داری روش کار کنی و دیگه خدماتی، محصولی رو بدی به بازار. این همه چی شامل میشه. یعنی من چه آنلاین شاپ داشته باشم، مثلا جنس بگیرم از ترکیه بفرستم ایران که الان خیلی دخترای وطنم دارن این کار انجام میدن، و چه مثلا یک بیزنس خیلی سنگین پتروکمیکال و فلان، اینا همه شاملش میشه. یعنی شما میتونید تو این حوزه کار بکنید و بیاید بهترش کنید. مثلا اگه 10% داره سالانه سود میده، من اینو میکنمش 15%، مثلا روی اون ترنوورش مثلا میبینید میلیاردها تومان، همین 2-3% گرافولو کمک کرد. بس نگهداری و تعمیرات من اینو تو سایه رو بردم، چون بیشتر از مکانیک میگیرن تا صنایع و دیگه عملا میتونیم بگیم این منقرض شده، چون که بعد دیگه تو کورسای صنایع خیلی کسی سمت این چیزا نمیره، چون که انقدر اوضاع بذارین رو باز نکنم جلوتر میگم. بس ایمنی و HSE این هم حالا یه چیز جالبیه که شما میرید داخل یک کارخونه و یک شرک، یک جای صنعتی که یکم خطرناکه و اینا، به یکی میگی که کلا سرت کن و یکی میگی که این بسته چرا اینجاست، اینا رو جابجا کن. HSE کلا کارش گیر دادنه و گیر میده که تو چرا داری این کارو میکنی، این طبق دستورالعمل و ضوابط نیست و خیلی بحث پیچیده هم نداره. حالا اینم از صنایع زیاد میرن تو HSE و بعضیا کورس ایمنی هم میخونن. کلیتش همین هاست. بعضی وقتا اینا با هم مرج هم میشه. مثلا چی؟ ما یک کارشناس بازاریابی میخوایم توی حوزه تحلیل داده، بعد میشه مارکتینگ آنالیتیکس مثلا. اینا بعضی وقتا با هم میکس هم میشن، یا HR آنالیتیکس، یا نمیدونم مدیر محصولی که مسلط به تحلیل داده. اینا دیگه با هم ارتباطات اینجوری هم دارن و من دیگه اون اینترسکشن هاشون حساب نکردم که کجا با هم اشتراک دارن، فقط صرفا آوردم که بچه‌هایی که دفعه اول دارن میان میبینن که این چیه، خب گیج نشن، گم نشن و اینا، بدونن که مسیرشون چیه.
2900 بیزنس خودم. آره 2 بار تو اینستا زیاد میبینیم اینا رو، بهش توجه نکنید. بریم ببینیم یکم تو واقعیت چه اتفاقی داره میفته و تو این اکوسیستم اقتصادی که ما الان توش گیر افتادیم یا توش داریم زندگی میکنیم، هر چی هستش الان اوضاع چطوره. من شروع میکنم با بحث کارشناس صنایع تو تهران. دیگه اصلا به هیچ دیگه‌اش کار ندارم. یعنی اگه ما تمام کارشناسایی که صنایع دارن کار میکنن تو تهران، تو تمام این رشته‌هایی که بهتون گفتم رو جمع کنیم، بهشون بگیم سن، شغل، درآمد، بعد اونو بیایم ازش میانگین بگیریم، یه همچین نموداری رو میبینیم که 403 بین 18 تا 30 دریافتیشون بوده. حالا برای 404 کار ندارم، چون اونی که هستش اون چیزیه که احتمالاً درخواست دادن و شاید خیلی از مدیرها توجه نکنن به اون، ولی چیزی که 403 پارسال گرفتن 18 تا 30 تومن بود. بعضیا میگن آقا مثلا با رشته صنایع ما میتونیم 200 میلیون پول به جیب بزنیم. بله میشه، ولی تحت چه شرایطی میشه؟ تحت این شرایط که من مثلا 10 میلیارد تومان پول خوابونده باشم که بتونم ماهی مثلا 200 میلیون ازش بکشم بیرون. یعنی درصد شما نمیتونی یهو مثلا یه کار عجیبا، چرا مگه اینکه من یه عجیب کنم مثلا این میکروفون الان تبدیل شه به طلا، ولی واقعیت چیزی که داره انجام میشه شما یه اینوستی میکنی و یه ریترنی ازش میگیری. چطوری ممکنه تو مثلا 200 میلیون از یه شرکتی که داخل ایران داره کار میکنه، یعنی منظورم این حالا 200 میلیون میگم که غیر واقعی نباشید. الان عرف حقوقدهی جامعه تقریبا تو همینه. حالا این تازه میشه بحث مهندسی و مهندسی کلا یه تلقی بالاتر از بقیه است. یعنی شما مثلا کارشناس سئو و فروشنده و ویزیتور و فلان و اینا خیلی کمتر از این میشه احتمالاً. حالا نکته جالبی که داره اینه که فقط 10% این افراد بودن توی 403 که بالای 40 تومن دریافتیشون بوده و اینم خود اظهاریه دیگه. یعنی کسی نمیاد احتمالاً دروغ بگه مگر اونایی که تو کانون آموزش قلمچی تقلب میکردن که خیلی بد بودن که کار ندارم بهشون. 10% بالای 40 میلیون بودن. یعنی خیلی توقع عجیب و غریبی از این رشته تو مقطع کارشناسی و تو تهران که واقعا نسبت به کل ایران میتونیم بگیم بالاتره، یه همچین چیزی بوده که احتمالاً میانگینش از 23 میلیون تومان امسال برسه به 30 میلیون تومان که شاید بتونه خط فقر رو لمس کنه، شاید هم اصلا بهش نرسه حتی و خیلی بده. حالا بریم جلوتر. بعدش میرسیم کارشناس ارشد. من ارشد بخونم یا نخونم؟ اگه هدف اینه که تو ایران کار کنی پول در بیاری، یه 10 تومانی میاد رو حقوقت، میتونی بهش فکر کنی. ولی خیلی دیدم که ارشد، یعنی تو محل شغلیشون کارشناس ارشدن ولی اصلا تحصیلاتشون کارشناس ارشد نیست، سابقه طولانی داشتن و پروموت شدن که اومدن اینجا. پس صرف این که آیا من ارشد بگیرم میشم کارشناس ارشد سر کار؟ نه لزوما. اینو حواستون باشه که حتی بعضی وقتا شما با پی اچ دی هم باید بری بشی کارشناس، چون اون کسی که کارشناس ارشد اونجا خیلی کارش خوبه و درسته. و میانگین 33 تومن و چیزی که هستش اینه که 10% بالای 54 تومن و 25% بالای 43 میلیون داشتیم که خب نشون میده که رنج دریافتی ها بالاتر بوده. ولی میگم صرفاً کارشناس ارشد به این معنی نیست که شما تحصیلات کردی پس کارشناس ارشدی. و در نهایت میرسیم به مدیر. خب مدیر که میشی کلاً یکم متفاوت تر میشه قضیه و حقوقا بهتر میشه. مثلا میانگین میشه 47 تومن و 10% بالای 80 تومن داشت که احتمالاً مثلا شما شرکت های خوب هم پیدا میکنید که شرکت های بزرگ که مثلا بالای 100 تومن هم حتی میدن به مدیران صنایعشون و دیگه براشون روتین شده این قضیه. یه نکته هم هست اینه که این حقوقی که اینجا میبینید در واقع اون پولیه که میاد تو حساب شما و ممکنه شما یه عالمه بنفیت هم کنارش دریافت کنید که دیگه اونا اینجا لحاظ نشد. به طور کلی وضعیت بازار کار درآمد رو میبینید اینجا. یه نکته که فقط الان پیش اومده از بعد جنگ و از اول سال و دیگه این بحث تحریم‌ها و فلان و همه اینها باعث شده که خب بحث برق به خصوص بحث انرژی و اینا که الان کارخونه‌ها 3 روز در هفته تعطیلن. بعد خب شما با یه همچین شرایطی که مثلا 3 روز برق نیست و اینا، خب
قطعا خیلی سمت توسعه کسی نمیره که من بخوام مثلا بیزنسمو بهتر کنم، بخوام بازارمو گسترش بدم و همه سعی میکنن تو بقا بمونن و همونی که دارن و حداقل بتونن حفظ کنن. توی همچین شرایطی خب قاعدتاً بحث جذب و استخدام و اینا یکم به مشکل میخوره، به خصوص که جنگ هم شد دیگه. اصلا اون تیر آخری بود که خورد بر پیکره بازار کار و یه عالمه تعدیل نیرو شد. یعنی اتفاقی که میفته اینه که اگه یه دور دیگه این اتفاق بیفته که بعیدم نیست بیفته، شرکت ها با این همه پرسنل و هزینه بالا و درآمد کمی که دارن میخوان چیکار کنن؟ اصلا یه کارخونه قبلا یه روز در هفته تعطیل بود، 6 روز کار میکرد 3 شیفت، الان دیگه 3 روز تعطیل و برق بهش نمیدن. خب این باعث میشه تولیدش بیاد پایین، فروشش کم بشه، از اون آدم میره دنبال این که هزینه‌شو کم کنه که زنده بمونه. یعنی اونا هم حق دارن به هر حال، هیچ کی دوست نداره کسی اخراج کنه و بره تو شرایط بقا، ولی به هر حال اوضاع مملکت ما همینه فعلا و با این شرایطی که ما داریم بهش میگن برنامه‌ریزی استوار. حالا دوستانی که توی ارشدن احتمالاً میدونن، یا روباست اپتیمیزیشن، که ما یه سری تصمیماتی الان بعد اخذ کنیم که در آینده هر اتفاقی افتاد ما بتونیم یک کفی و حداقلی رو بتونیم دریافت کنیم، یک شرایط خوبی رو بتونیم برای خودمون در حد خوب حالا نرمالی رو رقم بزنیم، باخت ندیم حداقل. با این چیزی که اینجا شما میبینید بحث ادامه تحصیل خیلی مطرح میشه که حالا جلوتر بهش میرسیم. حالا اگه یادتون باشه اول ویدیو گفتم که سخت شده استخدام شدن و شما باید رونالدوی 2008 بشی که بتونی یک حقوق در حد قانونکاری رو بتونی بگیری و بهت یک شغل بدن با 1000 تا منت تو سرت و فلان و اینا. متاسفانه ما خیلی تو ایران فرهنگ بیزنس استارتاپی و اینا رو نداریم. یعنی کلا ما ایرانی‌ها چون همه برای هم میزنیم و زیر پای همو خالی میکنیم و خوب تیم نمیشیم و فلان اینا، خیلی سمت استارتاپ کسی نمیره. ولی اگه ایده خوبی داری میتونی بری سمتش، میتونی روش سرمایه گذاری کنی، میتونی اساتید دانشگاه بعضیاشون رو اینا کار میکنن، اگه خیلی بیدت خوب باشه میتونی بری کشورهای دیگه روش کار کنی. سمت این برید، سعی کنید بیشتر که برای خودتون یه بیزنس حداقلی داشته باشید، یه چیزی، یه کار کوچیکی انجام بده، چون واقعا اوضاع شرایط کار خیلی الان جالب نیست. قبلا خیلی خوب بود، یه کارمند نرمال مثلا به اندازه یه بازاری میتونه سماوت داشته باشه، الان اینجوری نیستش و چیزی به شما نمیرسه مگر اینکه شما برید یه جا کارمندی کنی سر کار، مثلا کارخونه جایی و یک دانشی کسب کنی که بعد به این امید که بری خارج از مملکت و اون دانش تو اونجایی که به دردشون میخوره براشون اونجا کار کنی. میگم ما مثلا راجع به بهینه‌سازی و اپتیمیزیشن خیلی میخونیم، ولی تنها چیزی که تو بازار کار اصلا براش مهم نیست، تو صنعت براش مهم نیست، بهینه‌سازیه. یعنی همه الان دنبال اینن که زنده بمونن و کسی دنبال این که من بخوام مثلا اپتیمال اوردرم برای هفته آینده چقدر باشه، کوانتیتیش، همچین چیزایی نیست. اصلا کسی دنبال این مباحث نیست. ولی تو خارج چرا؟ مثلا الان اوپن ای آی مثلا میاد چت جی پی تی شو میخواد بهتر کنه، یک مثلا الگوریتمی میاد بهینه‌سازی انجام میده یه سری پارامتر رو، و این مثلا یه تیکش برمیگرده به ریاضیات و مهندسی صنایع و همون طریق عملیاتی که همتون ازش فرار میکنید. حواستون باشه، میگم بعد جایی برید که براتون ارزش قائل بشن. اگه شرکتی هست که ارزش قائل میشه خب چرا. اما برای اینکه من برم سمت این شرکت و این کار و بتونم اون مصاحبهشون رو رد کنم، اینا به چه مهارتی نیاز دارم؟ یعنی یکی دیگه از سوالاتی که به حساب جزء FAQ ما هست همیشه اینه که مهارت چی یاد بگیرم من. این تیکه ماده اون دوستان، ما دو دسته مهارت داریم دیگه، نرم و سخت، سافت و هارد، که دیگه حالا خودتون مهارت‌های لازم رو دارید دیگه. مهارت نرم ما میشه تفکر تحلیلی، خلاقیت، حل مسئله، مذاکره، گوش دادن فعال و اینا. خلاصه‌ش رو بخوام بگم، حالا بذار سختم نشونتون بدم، مهارت‌های هارد ما میشه بحث‌های تخصصی نرم افزارها، تحلیل‌های مثلا آماری و بهینه‌سازی و فلان اینا، اون چیزی که برمیگرده به اون دانشی که شما تو اون کار میخواید استفاده کنید. اما مهارت نرم میشه اون چیزی که
من بتونم یک ایده مثلا خلاقانه بیارم، بتونم یک چیزی که تو ذهنم رو یه جوری پرزنت کنم که بقیه بفهمن، گیج نشن، بتونم خودم رو یک آدمی نشون بدم که کنجکاوم دیگه، انعطاف پذیرم. یه سری چیزاست که تو دانشگاه به شما یاد نمیدن، اساتید به شما یاد نمیدن، تو خانواده هم شاید خیلی شما یاد نگیرید و باید دونه دونه اینا رو سعی کنید برید دنبالش. چون که خیلی روک و پوسکنده بخوام بگم، کسی خیلی به مهارت سخت شما توجه نمیکنه که تو یه پیپر نشون بدی بگی که من اینو رفتم توی بهترین ژورنال با ایمپکت فاکتور مثلا 20 چاپش کردم، مثلا کسی مهم نیستش. توی اون مصاحبه به شما با شما به این پی میبرن که شما مهارت نرمتون چطوری، آیا آدم خلاقی هستید، آیا توانایی حل مسئله دارید. دیدی مثلا به یکی یه کاری میسپاری، مثلا میخوای بری مسافرت، دوستت میخواد بیاد، مثلا میگی که اینو تو بیار، بعد میری اونجا میگی که خب اونو بده به من، حالا مثلا یک جسمی به نام ایکس، میگه دیگه نبود دیگه من نگرفتم. ولی اون کسی که مثلا مهارت نرمش قویه، حل مسئلهش قویه، نمیاد بگه که نبود دیگه منم نیاوردم، سلب مسئولیت نمیکنه، میگه که خب نبود، من میرم ببینم این کجاست، باید پیداش کنم. این مثلا جز اون مهارت‌های نرمه که خیلی‌ها دنبالشن تو بازار کار، و بعضن حتی مهارت نرم میتونه خیلی از مهارت‌های سخت شما رو هم کاور کنه. چرا؟ چون شما وقتی که مهارت‌های نرم تو خوب باشه، خود شرکت بعضی وقتا مهارت‌های سخت رو بهتون یاد میده یا دوره‌ش رو میفرسته برید ببینید، خلاصه باهاتون راه میان. ولی کسی که سختش خوب باشه و نرمش خوب نباشه خیلی به درد نمیخوره و شاید خیلی جایی برای کار نداشته باشه. همین همیشه این دوتا رو با هم پیش ببرید و سعی کنید که همونقدر که تو دانشگاه دارید نمرات خوبی میگیرید و نرم افزار و پایتون و فلان و چی و اینا، مهارت نرمتون هم کار بکنید. خب یه سری مهارت هم از سایر، زبان خارجی، شبکه سازی، گواهینامه‌ها و پکیج هایی که شما شرکت میکنید، اینا همش خوبه، ولی اینا یه لاکچری حساب میشه. یعنی شما تا وقتی که اون دوتای قبلیتون نرم و سختتون خوب نباشه، بگی که من گواهینامه فلان دارم و اینا، خیلی به درد نمیخوره. اول باید اونو داشته باشی، بعد اوکی من اگه مثلا رفتم کورس مثلا ماشین لرنینگ تو آی بی ام رو دیدم، خب میگن باریکلا تو چقدر خوبی بیا. ولی اگه مثلا قبلش هنوز آمادگی مثلا اون مباحث رو نداشته باشم یا بیام اینو بزنم، مثلا رد فلگ میگن که what the fuck bro، این از کجا اومدش. و پله پله خیلی مهمه، سلسله مراتب رو رعایت کنید، شورکات نزنید، عجله هم نکنید. حالا داریم میریم با هم جلو دیگه، هممون همین وضعیت رو داریم. حالا برسیم به ادامه تحصیل، بحث داخل و خارج، که یا شما باید داخل مملکت ارشد بخونی یا هم اپلای کنی و کلان بری و همه چی رو فراموش کنی و بری اون ور شروع کنی به ساخت یک آینده خوب. ارشد که بخوای بدی باید یا استعداد درخشان باشی که معدلت باید بالای 17 باشه فکر میکنم، و معدل لیسانس و آخر عمرتون باهاتون هست. یعنی شما پی اچ دی هم میخواید برید، معدل لیسانستون رو نگاه میکنند. فکر نکنید که او لیسانس و من تر زدم و خراب شد و فلان اینا، ارشد و پی اچ دی جبران میکنن. اصلا همین چیزی نیست. شما تا لحظه ای که زنده اید نمرات لیسانستون تحقیق 1 و تحقیق 2 و اینا همه هستش. حالا برای ارشد شما یا باید کنکور بدید یا باید استعداد درخشان برید و بدون کنکور در واقع میتونید برید و بشینید پای تحصیل. حالا خیلی وارد ارشد نمیشم و خودش یه ویدیو جدا میخواد دیگه، نمیخوام اینو اینقدر طولانیش کنم از این حتی. و اپلای هم که خب یا معدلتون باید خوب باشه، یعنی خوب دیگه نگید چند، مثلا خوب یعنی میگم مشروط نباش که بستگی به کجا بخوای بری. زبان انگلیسی خوب، آیلتس میخواد، خوب خیلی خوب. و اگه این ستاره داشته باشی میتونی برای ارشد و دکترا اقدام کنی. درسته بعضی پوزیشن ها هستش که شما میتونید دکترای مستقیم از کارشناسی بخونید، بیشتر تو آمریکا و کانادا بود این مسئله، که آمریکا دیگه ترامل بند گذاشت و کلا ایرانی‌ها رو دیگه راه نمیده تا اطلاع ثانوی دیگه. حالا هر موقع باز شد دکترا مستقیم هم ما داریم. حالا این ویدیو رو من الان دارم میگیرم، ممکنه 1-2 سال دیگه دوستان ببینن و اینا دیگه، اینو باید چک کنید همیشه.
ارشد هم که خب معمولا فاند نداره، یعنی به شما پولی نمیدن، ولی دکترا عموما فاند داره و مثل شغله و به شما یه مبلغی رو ماهانه پرداخت میکند که بیا فقط اینجا ریسرچ کن عزیزم، ما کار دیگه از تو نمیخوایم. ولی ارشد اینجوری نیست، شما باید در ارشد پول بدید و خیلی جای محدودی هست مثل ایتالیا که نمیدونم هنوزم بورس میده یا نه، قبلا یه بورسی میداد دیگه. اینا رو باید بگردید، مهارت نرمتون اگه قرار باشه میتونید اینو برید پیدا کنید که چطوری هستش و اینا. ولی بخوام کلی بگم خدمتتون، مملکت خودمون برای رشته صنایع با این اوضاعی که الان داریم میبینیم، تازه نه فقط صنایع تازه گل سرسبد مهندسی هاست تو زمینه بازار کار. یعنی شما برید سراغ مثلا مهندسی نفت و مثلا شیمی و نه دیگه اصلا هیچی کار نداریم بگن. مثلا صنایع که قدیما من همیشه میگفتم با دمپایی تو میزدی تو سایت جاب ویژن و جاب اینجا مثلا یه دو تا مصاحبه شغلی از توش در میومد، الان دیگه صنایع خبری نیست. ولی یه نکته جالب اینه که اونور دنیا یا اونور آب، حالا اونور آب میتونه از دبی بگیری، ترکیه بگیری، بری تا آمریکا و استرالیا و کانادا، هم شرایط ادامه تحصیلش بسیار خوبه و هم شرایط کاریش. ولی کاری کلا کسی به بهت میگن بچه کجایی، میگی بچه ایران، هم میگن خداحافظ. ولی تحصیلی فرق میکنه قضیه. تحصیلی معمولا مسیری که بچه ایرانی میرن اینه که میرن تحصیلی برای پی اچ دی، ارشد و داخل میرن، چون ارشد داخل میصرفه بنا به دلایلی که تو ویدیو بعدی بهتون میگم، و پی اچ دی میرن خارج. در طول پی اچ دی شون یا یه کاری پیدا میکنن یا با همون پولی که فاندی که دارن سر میکنن و بعد از اینکه پی اچ دی شون گرفتن میرن سراغ بازار کار که حالا یکم دستتون هم بسته تر میشه، ولی خب عوضش میتونید با این مدرک برید جلو که من مثلا 4 سال تو این کشور بودم و بعضا حتی اقامت دائم و اینا هم دارن و خیلی راحت تر میتونن اقدام کنن تا اینکه مثلا ما بخوایم برای مثلا کاری بخوایم بریم یهو و اینا. برای همین مسیری که بچه‌ها میرن معمولا اینه، به شدت بازار کار خارجی خوبه و تحصیلی هم خوبه. حالا تحصیلی کم بحثش مفصل تره تو ویدیوی ارشد میگم. تو اینجا همون فقط بحث دکترا مستقیم رو داریم که اگه شما همچین پوزیشنی همچین موقعیتی داشتید میتونید اقدام کنید و معمولا هم فاند داره دکترا مستقیم، ولی ارشد همونطور که گفتم فاند نداره. ولی اگه بحث پولش و اینا براتون مطرح نیست میتونید برید، به شدت پوزیشن های خوبی هستش، به خصوص تو آلمان که صنایع خیلی اونجا پادشاهی میکنه، صنعت خیلی خوبی داره. یعنی شما هر جا میخواید برید اول صنعت اون کشور رو نگاه کنید، اگه صنعتش خوب بود قطعا رشته صنایع هم اونجا لازم هستش، اسم رشته همینه دیگه. تمام اون کاتگوریایی بهتون گفتم تو خارج هم همون شغلا هستش. اگه دوست داشتید اطلاعات بیشتری کسب کنید یک اکانت لینکدین درست کنید خواهش میکنم و توی اون اکانت لینکدین سرچ بزنید، ببینید که عنوانهای شغلی به انگلیسیه، عنوانهای شغلی مختلف تو کشورهای مختلف چطوریه، حقوقا چطوریه، تمام اینا رو میزنن. مثل ما نیستن بگن بیا حقوق توافقی و فلان اینا، همه چی رو میزنن، اون کف و بنفیت و دیگه اون پوزیشن و اون چیزی که ریکوایرمنت و اون جابه رو میزنن، همینا رو میزنن که میتونه به شما یه دید 360 خوب بده که من اگه بعداً رفتم آینده نمیشه چندین استپ بعدتر که اگه من مهاجرت کردم رفتم درسم خوندم بعدش اوضاع کاری اونجا چطوری هستش. این بود. و یه موضوع اپلای کاری هم داریم اینجا که کارآموزی خارجی رو که گفتم، اپلای کاری هم که صدی 99 به ایرانیا کار نمیدن از داخل ایران، مگر اینکه خیلی شرایط خاص باشه یا یک نفر توی اون شرکت خارجی ایرانی باشه که با شما راه بیاد. وگرنه شما همینجوری اپلای کنی اصلا ATS یا همون رباتی که رزومه ها رو میخونه به محض اینکه کیورد ایران رو ببینه و یک چیزی مرتبط با ایران ببینه تو شما، اصلا شما رد میکنه. اصلا شرکت های خارجی
نمیان ریسک کنن سر همچین مسائلی. به همین معمولا اپلای کاری و کی دیده و کی رفته و اینا کارآموزی خارجی ولی قابل دسترسی هستش اگه خیلی قفلی بزنید و بس اپلای و اینا هم که گفتم. ولی میگم ادامه تحصیلش خوبه، بازار کار خارجیش هم خوبه، درآمد بسیار بهتر از اون چیزی که فکر میکنید و میتونید کسب کنید. ولی اینو من بیشتر باز میکنم تو ویدیویی که راجع به ارشد توضیح میدم، چون که معمولا بچه ها بعد ارشد به فکر اپلای میفتن و ارشد رو داخل میگیرن، بعد کارشناسی خیلی کم اپلای میکنن دوستان. این بود ویدیو امروزمون. امیدوارم که یه بخشی از سوالاتون رو جواب داده باشم. یکم طولانی شد میدونم، ولی خب دیگه چاره ای نیست، باید این صحبت ها میشد بعد از این مدت. و بچه های عزیزی که تازه دارن میان این مسیر رو، بهتون خدا قوت میگم. امیدوارم که بتونید این مسیر رو خوب پیش برید و با آرزوی موفقیت تو این مسیر هم هرچی کمک دستم بیاد برای شما انجام میدم. دیگه به حال مسئولیت که هر دو شماست، چیکار کنید. خیلی متشکرم ازتون، همراه من باشید. ویدیو رو برای دوستاتون هم بفرستید. میخوایم کامیونیتی داشته باشیم، نمیخوایم اینجا برای هم بزنیم و فلان و اینا مسئله کنیم و اینا. برای هم باشیم، دارم یه کامیونیتی داشته باشیم که کنار هم بتونیم رشد کنیم و بهینه‌تر باشیم.